من صراحتا اعلام کردم که موافق بستن اینستاگرام نیستم. چرا؟ اولا تو فضای مجازی اگر کسی بخواد بره سراغ تصاویر مبتذل و مستهجن، اونقدر وسیع و گسترده است و پیام رسان ها به برکت حضور این دولت ناکارآمد که نتونست یه شبکه ملی اطلاعات راه اندازی کنه، نتونست یک پیام رسان داخلی ایجاد کنه که مردم برن تو اونجا زندگی کنن، خب اینا اومد جلوشم نگرفتن، مردم وارد شدن. من اصلا میدم تو مدارس برای پدر مادرها، تو دبستان، در دبستان من رفتم برای پدر مادرها آسیب های فضای مجازی رو گفتم. پس فقط تو اینستاگرام نیست، اما اینستاگرام به خصوص بعد از کرونا که مردم گرفتارن، زندگی هاشون وصله به همین ارتباطاتی، یکی آشپزی میکنه، یکی جنسی تولید میکنه، یکی کالاشو معرفی میکنه. بله فسادم توش از آج آقا، من راجع به فسادش صحبت دارم، فساد تو اینستاگرامم. متو اگر بخواید راجع به اینستاگرام بگید، راجع به همه چی باید بگید. بعد اومدن گفتن نه، ما منظورمون این نبود اینستاگرام رو ببندید، ما منظورمون این بود که پهنای باندو کم کنید. که معناش یعنی چی؟ جوونی که داره میره یه ویدیو ببینه، این ویدیو هی بچرخه دانلود نشه، حالش گرفته شه، بعد پرت کنه اونور، بگه آقا نمیشه دید، بره نماز بخونه. مثلا میره نماز میخونه. ما قسم خوردیم که مردم رو روانی کنیم،